سلام خدمت دوستای هنرمندم. انشالله که حال دلتون عالی باشه. توی این آموزش قرار این ظرف خوشگل رو با هم دیگه ببافیم که انشالله ببافیدش و بذاری سر سفره 7 سینتون. و خلاصه که از نزدیکم اینو بگم خیلی خوشگل تره. حالا بهتون بگم چه چیزایی لازم داره، بعد بریم بافت رو با هم ببینیم. مقدار مهره‌ای که لازم دارید من زیر عکس براتون می‌نویسم. ببینید من از شما اول اینو بهتون بگم، شما هم میتونید با مهره خارجی اینو ببافید که مهر خارجی همینه که من باش بافتم و هم مهره ایرانی. اینی که حالا کدومش رو بخواید انتخاب کنید بستگی به سلیقتون داره. اگه بخواید اقتصادی باشه باید مهره ایرانی بخرید، ولی اگر دنبال یک کار لوکس و با کیفیت هستید قطعا باید انتخابتون مهره خارجی باشه. من از مهره خارجی صدفی سایز 8 استفاده کردم. ببینید همونطور که دارید میبینید این ظرف اندازه ظرف 7 سین خیلی جادار هست و دیگه عالیه واقعا و بزرگتر از این به نظرم حالا جالب نشه، چون به هر حال ما میخوایم به عنوان سفره 7 سین رو به قولم تزیینی دیگه هست. این که ما نمیخوایم مثلا 10 کیلو سیب رو داخل این بذاریم یا نمیدونم 1 کیلو سماق و نه، ما میخوایم در حد تزیینی بذاریم چیزا رو داخلش و در اون حد عالیه و جادار هست، واقعا خیلی جادار هست بر اندازه سفره 7 سین. ولی اگر شما به هر حال دوست داشتید ظرفتون رو بزرگتر ببافید، این مهره سایز 8 شما با مهره سایز 10 و حتی 12 میتونید ببافید، ولی ظرفا دیگه خیلی بزرگ میشه، ولی سایز 8 هم ظریف‌تر میشه هم خوشگل‌تر میشه. انتخاب رنگش به عهده خودتونه. پس سایزش سایز 8، نخی که باهاش من بافتم نخ ماهیگیری سایز 7. این نخ ماهیگیری من دوکش میخرم چون تعداد زیادی حالا چیزها رو میبافم برام اقتصادی تر هست، ولی شما اگه در حد یکی دو تا کار میخواید ببافید این دوکا براتون اقتصادی نیست و میتونید از خرازی ها نخ ماهیگیری که توی قرقره است و متراژ پایین داره تهیه کنید. پس من نخ ماهیگیریم سایز 7. اینم بگم شما با سایز 6 هم میتونید ببافید، چون این شاید حالا بگید سایز مهره کوچولو نخ 7 اذیتمون میکنه، ولی نخ 7 ایستایی بهتری به ظرفاتون میده و ظرفاتون خشکتر به قولن میشه، بافتتون محکمتر میشه و من با نخ 7 بافتم اصلا هم اذیت نشدم. پیشنهادم بهتون همین نخ 7، ولی حالا اگر نداشتید و دوست داشتید نخ نازک‌تر باشه با نخ 6 هم میتونید ببافید. پس نخ رو گفتم، مهره رو گفتم، اینی که خارجی یا ایرانی باشه رو گفتم و بهترین مروارید که میتونید برای این ظرف‌ها استفاده کنید مرواریدهای پلاستیکی هستن. به هیچ وجه از مرواریدهای سنگی استفاده نکنید چون اصلا اونها مناسب مروارید بافی نیستن. و گفتم ایرانی یا خارجی بودنش هم بستگی به اون هزینه‌ای داره که میخواید شما هزینه کنید. حالا میتونید تیله استفاده کنید که همون کریستال پلاستیکی هست که چند وجهی هست، درخشش بی‌نظیری داره. خارجیاش که خیلی با کیفیت تر و براق تر هستن، ایرانیاش هم خوبه، حالا بد نیست واقعا نسبت به قیمتی که داره. و همین دیگه. حالا بازم اگه سوالی داشتید و احساس میکنید چیزی رو باید میگفتم و نگفتم بگید که من راهنماییتون کنم. حالا بریم آموزش رو ببینیم. هر سوال و مشکلی هم بود من در خدمتتونم. خب حالا بریم با هم آموزش رو شروع کنیم. برای شروع کار شما 1.5 متر نختون رو بچینید. خب 6 تا دونه مهره رو توی نخ بریزید. 1 2 3 4 5 و 6. خب این دو سر نخ رو بذارید کنار هم و مهره ها رو بکشید که دقیقاً وسط نخ قرار بگیرن. حالا ببینید اینجوری ما بافتامون بافت 6 تایی هست. خب 6 تام که مهره توی نخم انداختم. حالا مهره آخرم رو مشترک میکنم. مشترک یعنی چی؟ این مهره رو فرقی نمیکنه این باشه یا این، به هر حال یکی از این دوتا مهره آخر هست، هر کدومشو که خودتون خواستین. پس مهره آخرمون رو مشترک میکنیم. حالا یعنی چی مشترک؟ یعنی نخ اون یکی هم از داخل مهره رد میکنیم که بافتمون تشکیل بشه اینجوری
و گل 6 تاییمون بافته بشه. ولی همون جور که میبینید یه بافت خیلی شل داریم. این ساده ترین مدل بافت هست که من اصلا پیشنهاد نمیدم و تمام بافت هام رو گرهی میبافم. خب گرهی یعنی چطوری؟ یعنی اون مهره ای رو که میخوایم مشترکش کنیم، حالا من اینو بازش کنم، یعنی مهره ای رو که میخوایم مشترکش کنیم بگیریدش، نخ خودش رو برمیگردونم داخلش، نخ خودش رو اینجوری. خب یه حلقه ایجاد میشه. حالا نخ روبرو رو از توی این حلقه رد میکنم، ببینید همون و میکشم. همونطور که میبینید یه گره ایجاد میشه. این گره باید بره داخل مهره. گره مال من سمت راستم افتاده، نخ مخالفش یعنی نخ سمت چپ رو اینجوری به آرومی میکشم تا گره بره داخل مروارید. وقتی که گره رفت داخل مروارید 2 تا نخ رو محکم میکشم تا گره توی مرواریدم فیکس بشه و میبینید چقدر بافتمون سفت شد و خب عالیه دیگه، شل نیست مثل اون بافت اولیه. این میشه بافت گرهی. پس اولین خونه رو یه گل 6 تایی بافتیم. حالا میخوایم ادامه بدیم. شما 2 تا سرنخ دارید. توی یکی از نخهاتون که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه 5 تا مهره رو میریزیم. 1 2 3 4 و 5. پس 5 تا مهره رو توی یکی از نخ‌ها ریختیم و گفتیم فرقی نمی‌کنه توی کدوم نخ باشه و مهره آخر رو مشترک دوباره می‌کنم. یعنی چه؟ یعنی نخ خودش رو برمیگردونم داخل خودش، میکشم تا جایی که یه همچین حلقه ایجاد بشه. بعد نخ روبرو رو از توی این حلقه رد می‌کنم و میکشم و همونطور که می‌بینید گره افتاد بیرون از مهره. گره باید بره داخل مهره. گره سمت راسته، من نخ مخالفش یعنی نخ سمت چپ رو آروم میکشم، گره میره داخل مرواریدم. وقتی که گره رفت داخل 2 تا نخ رو اینجوری محکم میکشم. رسیدیم به این مرحله. ببینید الان شما 2 تا نخ دارید، درسته؟ این نخی دارید به سمت بیرون از کارتون هست، این نخ دارید به سمت مهره هاتونه. این نخی که به سمت مهره هاتون هست از این یه دونه مهره کناریش هم رد میکنید، از این مهره و اینجوری میشه. ببینید درسته؟ الان شما یه همچین بافتی رو دارید. به این مرحله که میرسید شما 2 تا سرنخ دارید. توی یکی از نخهاتون 3 تا مهره میریزید که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه. 1 2 3. توی یکی از نخها توی اون یکی نخ یه مهره میریزید. پس فرقی نمیکنه 3 تا مهره توی کدوم نخ یه مهره توی کدوم نخ باشه، درسته؟ حالا نخی که 3 تا مهره داره مهره سومش رو مشترک میکنیم. گفتیم نخ خودش رو برمیگردونیم داخل خودش، میکشیم تا یه همچین حلقه ای ایجاد بشه. بعد نخ روبرو رو از توی این حلقه رد میکنیم و میکشیم. گره رو میفرستیم بره داخل مهره. بافت من به اینجا رسیده، درسته؟ این اولین خونه 6 تایی. الان ردیف بعدی شده 2 تا خونه. ردیف اولیه خونه، ردیف بعدی شده 2 تا خونه. خب حالا ما اینجا یه بافت هستیم. ببینید دوباره شما 2 تا سرنخ دارید. یه نخ دارید به سمت بافتتون و به سمت مهره ها، یه نخ به سمت بیرون از بافتتون. توی نخی که به سمت بیرون از بافتتون هست 5 تا مهره میریزید. 1 2 3 4 5 و پنجمی رو مشترک میکنید. پس نخی که به سمت بیرون بود پنجمی رو مشترک میکنید و گره رو میفرستید بره داخل اینجوری. خب این خونه بافته شد. حالا برای ادامه یه نخ به سمت مهره هاتون هست، یه نخ به سمت بیرون از کارتونه. نخی که به سمت مهره هاتون هست ببینید از 2 تا مهره رد میکنید. 1 2 از 2 تا مهره کناری اینو نختون رو رد میکنید. 1 و 2. خب اینجوری.
همونطور که میبینید ما 3 تا مهره توی نخمون داریم، درسته؟ خونه ها همه 6 تاییه، 3 تا مهره دیگه باید بریزیم با این 3 تا بشن 6 تا. الان 2 تا نخ داریم، این نخی که به سمت بیرون از کارمون هست 3 تا مهره میریزیم داخلش و سومیش رو مشترک میکنیم. 1 2 3. سومیش رو مشترک میکنیم و همونطور که گفتم گره رو میفرستیم بره داخل مهره اینجوری. خب حالا ما تو این مرحله هستیم، دوباره یه نخ به سمت بافت داریم، یه نخ به سمت بیرون از بافت. نخی که به سمت بافت و به سمت مهره ها هست، از این یه دونه مهره کناریش هم من رد میکنم اینجوری، درسته؟ خب الان 2 تا مهره توی نخم دارم. به این مرحله که میرسید ببینید توی این نخی که الان از مهره رد کردید، توی این نخ، خب نخی که پایین هست، 4 تا مهره میریزید، 4می رو مشترک میکنید. 1 2 3 4 و 4می رو مشترک میکنید. من تمام بافتم دیگه گرهی هست و بهتون گفتم چطوری گرهی ببافید. نخا توی هم الان گره خوردن، بذارید ببینیم چی شد. خب باز شد، ببخشید. پس توی نخ پایینم 4 تا مهره ریختم، 4می رو مشترک کردم و یه همچین بافتی الان دارید. ردیف اول یه خونه، ردیف دوم 2 تا خونه، ردیف سوم 3 تا خونه. به اینجا که رسیدید ببینید دوباره شما 2 تا سرنخ دارید، یه نخ به سمت بیرون کار، یه نخ به سمت مهره ها و به سمت بافت. نخی که به سمت مهره ها هست رو از یه دونه مهره کناریش رد میکنید، از این یه دونه اینجوری. ببینید الان 2 تا مهره من توی نخم دارم. خب توی نخی که به سمت بیرون از کارم هست 4 تا مهره میریزم و 4می رو مشترک میکنم. 1 2 3 4. 4میش رو مشترک میکنم و میکشم. اینجوری میشه بافتتون. حالا برای ادامه دوباره یه نخ بیرون کار، یه نخ به سمت بافت و مهره ها. نخی که به سمت بافت و مهره ها هست رو از 2 تا مهره کناریش رد میکنم. ببینید 1 2. از 2 تا مهره رد میکنم نخم رو و میکشم. اینجوری میشه. حالا توی نخ بالا یا نخی که به سمت بیرون از کارم هست این دفعه دیگه مهره نمیریزم. خب کاری به این نداریم. به خونه آخر که رسیدم میام اینجا، به اینجا که رسیدم میام توی نخ پایین، نخی که از 2 تا مهره رد کردم 3 تا مهره دیگه میندازم و سومی رو مشترک میکنم. 1 2 3. سومی رو مشترک میکنم و یه همچین بافتی رو دارم. خب به این مرحله که میرسم نخی که به سمت بیرون از کار هست رو من بهش کاری ندارم فعلا. نخی که به سمت بافت و مهره ها هست رو از یه دونه مهره کنار خودش رد میکنم و همینطور که میبینید 2 تا مهره توی نختون دارید. حالا خونه آخر هستیم، دیگه فرقی نمیکنه توی کدوم از نخها مهره بریزیم، هیچ فرقی نمیکنه. توی هر کدوم از نخها که خواستید 4 تا مهره میریزید و 4می رو مشترک میکنید و بافتتون تمام میشه. 1 2 3 4. 4می رو مشترک میکنید. اینم شد. ببینید من بکشم اینو اینجوری و این شد بافت
اولیه ما، اولین لوزی که ما بافتیم. حالا میخوایم ببینیم چیکار کنیم این نخهامون رو. ببینید من همون اول گفتم حدود 1.5 متر بگیرید که خیالتون راحت باشه وسط بافتتون دیگه نخ کم نمیارید، زیاد میاد ولی کم نمیاد. حالا شما این اولی رو که میبافید با توجه به چیزی که بافتید متوجه میشید سری بعد چقدر نخ بچینید. اگر دیدید که حالا این خیلی دیگه البته زیاد اومده مثلا 1 متر بچینید. من اول گفتم نختون رو زیاد بگیرید برای اونایی که تازه کار هستن که حالا به هر حال اگر مشکلی پیش اومد هر چیزی وسط کار نخشون کوتاه نشه هی بخوان نخ جدید تعویض کنن که اصلا دیگه چون بافتمون کوچولو هست دیگه ارزشی نداره هی ما بخوایم نخ بهش اضافه کنیم. پس سعی کنید لوزیتون رو فقط با همون یه نخ اولی که میچینید ببافید. مثل من الان دیدید 1.5 متر اول کارم نخمو چیدم هرچند که زیاد اومده ولی خب خیالم راحته که کم نیومده. حالا برای لوزی های بعد میتونم مثلا به جای 1.5 متر 1.20 متر 1.30 بچینم که دیگه همینم اضاف نیاد و حالا توی نخم هم صرفه جویی بشه. خب به این مرحله که میرسید باید چیکار کنید؟ ببینید ما باید نخهامون رو برگردونیم توی مهره های قبل. ببینید مثلا این نخ رو برمیگردونید توی 2 تا 3 تا مهره قبلش، اون یکی نخم هم همینجور برمیگردونم توی 2 یا 3 تا مهره قبل و توی یه مهره مشترک گره میزنم. یعنی چی؟ ببینید پس نخهاتون رو برگردونید توی مهره های قبلتون و توی یه مهره نخها رو همینجوری رد کنید تا برسید به یه مهره‌ای که مشترک باشه بین 2 تا نختون. الان ببینید این مهره مشترک بین 2 تا نخ من. حالا یکی از نخها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه رو وارد مهره میکنید و میکشید و دوباره همون نخ از همون مهره دوباره رد میکنید. به شرط این که بذارید من رد کنم بهتون بگم، به شرط این که یه همچین حلقه ایجاد بشه و اون یکی نختون وسطش باشه. میخوایم این نخها برن توی مروارید و با هم گره بخورن. پس من نخم رو محکم ببخشید نخ وسطش نبوده ببخشید پس این نخه حتما وسطش باشه که برن توی مهره و با هم دیگه گره بخورن نخها اینجوری. خب حالا میکشم نخم رو و همونطور که میبینید 2 تا نخ رفتن توی مهره گره خوردن با هم محکم میکشید. حالا این کار رو شما میتونید توی یه خونه یا 2 تا خونه قبل تکرار کنید که محکم کاری شده باشه کارتون. پس چی کار میکنیم؟ ببینید نخ رو برمیگردونیم. مثلا من توی این خونه 6 تای قبلم میچرخم، نخم رو برمیگردونم تو مهره های قبل اینجوری و میرسونمشون به هم نخها رو تا جایی که یه مهره وسطشون باشه. اینجوری فرق نمیکنه تو کدوم مهره گره بزنید، این دیگه بستگی به خودتون داره. ببینید الان رسیدیم به یه مهره که مشترک بین 2 تا نخ. یکی از نخها به دلخواه که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه رو وارد مهره میکنیم، دوباره همون نخ از همون مهره دوباره رد میکنیم به شرط اینکه یه حلقه اینجوری که ایجاد میشه اون یکی نخم وسط این حلقه باشه که با هم دیگه نخها برن توی مهره اینجوری با هم گره بخورن. 2 طرف رو محکم میکشید. الان دیگه حسابی بافتتون محکم شده و دیگه باز نمیشه. خیالتون راحت باشه. بازم میتونید توی این خونه قبلی هم این کار رو انجام بدید، دیگه بستگی به خودتون داره که چه جوری دوست دارید. هر چقدر که برگردید توی خونه‌های قبل هم بافتتون سفت و محکم میشه هم کارتون محکم میشه. پس حالا من این 2 تا خونه دیگه کافیه. اضافه رو خیلی تر و تمیز اینجوری با نخچین میچینم. البته از اون 1.5 متر نخی که گرفتیم اول کار انقدر انگار اضافه اومده با اینکه توی 2 تا خونه هم برگشتیم و گره زدیم. خب ولی دیگه خیالمون راحته اگر 1.5 متر گرفتیم نخ کوتاه نیومد وسط کارم. خب اینو بافتید. این شد اولین لوزی که بافتیم. برای این ظرف 7 سینه که دیدید عکسش رو ما نیاز داریم به 5 تا همچین لوزی که من از قبل بهتون نشون بدم. من 5 تاش رو بافتم. ببینید این که الان با هم بافتیم 2 3 4 و اینم 5.
ببینید چون بافت ها عین هم بود، من از قبل 4 تای دیگهش رو آماده کردم. خب شما مثل من اینو که بافتید دقیقاً 4 تای دیگه عین همینو آماده میکنید و خب چیز خاص و یعنی چیز متفاوتی نبوده توی بافت ها، همه عین هم. مهم اینه که شما یه دونش رو که بلد باشید دیگه از این میتونید هر تعدادی که خواستید ببافید. پس برای هر یه دونه ظرف شما 5 تا از این لوزی ها رو نیاز دارید که من 5 تاش رو بافتم. حالا توی ویدیو بعد بهتون میگم که این بافت ها رو چطوری به هم دیگه وصل کنیم و حالا ببافیمش. خب توی این ویدیو قرار شد بافت و وصل کردن این لوزی ها رو من بهتون بگم. ببینید من برای کارم برای بافت حالا این دوتا لوزی به هم حدود 40 سانت نخ چیدم. خب به نظرم 40 سانت کافیه و همینقدر بچینید. شما بیایید توی نختون یه دونه مهره سایز 8 بندازید و این مهره رو اینجوری ببرید وسط نختون. حالا 2 سرنخ دارید، درسته؟ یکی از لوزی ها رو بردارید. ببینید این مهره این مهره گوشه، کاری به اولیه نداشته باشید. نختون رو از مهره دوم و سوم رد کنید. یکی از نخاتون رو از مهره دوم و سوم اینجوری رد کنید. خب اینجوری میشه. این یکی سر نختونم، اون یکی لوزیتون رو بردارید، کاری دوباره به این مهره گوشه اولیه نداشته باشید. دومی و سومی سر نختون رو از مهره دوم و سوم اون یکی لوزیتون هم بیرون بیارید اینجوری. حالا من از نزدیک بهتون نشون میدم. اینجوری میشه، درسته؟ حالا میکشید اینو، نخاتون رو بذارید روی هم که اندازه باشه و بکشید. خب به این مرحله میرسیم. به این مرحله که رسیدید توی یکی از نخاتون که فرقی نمیکنه کدوم نختون باشه یه دونه مهره میندازید و همونو مشترک میکنید. ببینید به این طریق این دوتا به هم وصل شد. حالا برای ادامه شما 2 تا نخ دارید، درسته؟ نخ سمت راست رو از 1 2 تا مهره بالاییش رد میکنید. 1 2. نخ سمت چپ هم همینطور 1 2 از 2 تا مهره بالاییش رد میکنید و به این مرحله میرسید. حالا توی یکی از نخ‌ها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه یه مهره میندازید و همونو مشترک میکنید اینجوری. اینجوری. خب حالا به اینجا که رسیدید نخ سمت راست رو از یه دونه مهره بالاییش رد میکنید. نخ سمت چپ هم از یه دونه مهره بالاییش رد میکنید اینجوری. الان 3 تا مهره توی نخ دارید، درسته؟ توی یکی از نخ‌ها که فرقی نمیکنه توی کدوم نخ باشه 3 تا مهره میندازید و سومی رو مشترک میکنید. 1 2 اینم 3. سومی رو مشترک میکنید. نختون رو کم بیشتر بگیرید، نیم متر بگیرید. حالا من 40 سانت گرفتم، شما نیم متر بگیرید که دیگه کوتاه نشه. و به این طریق این 2 تا لوزی به هم دیگه بافته و وصل شد، درسته؟ حالا اضافه های نخمون رو دوباره توی مهره های قبل برمیگردونیم، مثل قبل که بهتون گفتم توی مهره های قبل برمیگردونیم و میرسونیمشون به هم تا جایی که یه مهره بینشون مشترک باشه اینجوری. و الان یکی از نخ‌ها رو به دلخواه وارد مهره میکنیم، دوباره همون نخه از همون مهره رد میکنیم به شرط اینکه یه حلقه ایجاد شده باشه، اون یکی نخ وسطش باشه. محکم میکشیم تا گره بره داخل مهره، 2 طرف نخ و محکم اینجوری میکشیم. و اضافه رو اگه نختون بلندتر بود توی چند تا خونه میتونید این کار رو تکرار کنید. حالا نخ من کوتاه دیگه ادامه نمیدم، ولی حالا شما میتونید نختون رو بلندتر بگیرید، بعدم اضافه رو بچینید و همونطور که میبینید این 2 تا به هم وصل شد. حالا همین مدلی که بهتون یاد دادم باید این 3 تا هم به هم دیگه وصل کنیم. حالا من یه لوزی دیگه شم باز بهتون میگم. من نخم رو بچینم، یه لوزی دیگه رو بهتون
میگم بقیه رو دیگه حالا چون یاد گرفتید دیگه نیازی نیست که تکرار کنیم. خب پس نخ میچینیم یه مقدار، حالا همون نیم متر بچینید که کوتاه نیاد. یه دونه مهره میندازید داخل نختون، میارید وسط نخ. خب حالا اینو که بافتیم درسته، یه لوزی دیگهش برمیداریم. ببینید این که گفتیم اولین لوزی اولین مهره کاری بهش نداریم، مهره دوم و سوم. نخم رو از مهره دوم و سوم رد میکنم، یکی از نخها رو. از اون طرف اون یکی نخمم از گفتیم یکی از لوزی ها رو برمیداریم، کاری به اولین مهره نداریم، مهره دوم و سوم دقیقاً این اون طرفه، هیچ چیزی نداره، رد میکنیم و به این مرحله میرسیم. درسته؟ اینجوری. حالا توی یکی از نخها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه یه دونه مهره میندازیم، همون یه دونه رو مشترک میکنیم و میکشیم. اینجوری میشه. حالا نخ سمت راست رو از 2 تا مهره بالاییش رد میکنیم، 1 2. نخ سمت چپ رو از 2 تا مهره بالاییش، 1 2 1 2. خب ببینید اینجا رو. الان به این مرحله که میرسیم توی یکی از نخها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه یه مهره میندازیم، همون یه مهره رو مشترک میکنیم. همونطور که متوجه شد دقیقاً این قبلیه، هیچ چیز میگم متفاوتی نداره و کل لوزیا این مدلی به هم وصل میشن. به این مرحله که میرسید دوباره نخ سمت راست از یه دونه مهره بالاییش رد میکنیم، نخ سمت چپ هم از یه دونه مهره بالاییش رد میکنیم. اینجوری میشه. حالا توی یکی از نخها که میگم فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه 3 تا مهره میندازم، مهره سوم رو مشترک میکنم. اینجوری. و دوباره تموم میشه دیگه بافتم. نخم رو باید برگردونم توی مهره های قبلم، توی خونه های قبل، مهره های قبل، و توی یه مهره مشترک نخها رو گره بزنم و اضافه رو بچینم. اینجوری. و این شد 3 تا از لوزی ها تا الان به هم وصل شدن. ببینید من مثلا توی این مهره میخوام گره بزنم، نخ رو از یک از نخها رو از مهره رد میکنیم، دوباره همون نخ از همون مهره رد میکنیم، به شرط اینکه اون یکی نخ وسطش باشه و میکشیم تا نخها توی مهره با هم گره بخورن. بعدم 2 طرف رو محکم میکشیم. شما میتونید برای محکم کاری توی 1 2 تا خونه قبل انجام بدید، ولی من چون زمان میگیره دیگه تکرار نمیکنم. حالا میخوام مهم اینه که ما آموزشش رو حالا متوجه بشیم، ولی شما توی 1 2 تا خونه رد کنید. خب اینجوری شد. حالا من این سومی و چهارمی و پنجمی هم همین مدلی که گفتم به هم دیگه وصل میکنم و بعد بهتون میگم باید چی کار کنیم. پس اینو که میخوایم به این وصل کنیم عین همین کاری که الان کردیم، اینم که میخوایم پنجمی هم که میخوایم وصل کنیم دقیقاً عین کاری که الان کردیم. چون تکراری از زمانتون رو میگیره من این و این رو برم وصل کنم ببافم بیام بهتون بگم چطوری حالا دیگه 5 تاش رو به هم دیگه ببافیم. خب ببینید من همونطوری که بهتون گفتم 5 تا لوزی رو 1 2 3 4 5 بافتم، به هم دیگه وصل کردم. حالا میمونه این قسمت. ببینید به اینجا که میرسید باید اولین لوزی و آخرین لوزی رو اینجوری به هم دیگه ببافیم که حالا این ظرفمون یه حالت کاسه‌ای به خودش بگیره. حالا بافت همینم عین همون قبلی هست، هیچ فرقی نمیکنه. یه دونه مهره توی نختون میندازید، مهره رو میارید وسط نخ. خب یکی از نخها رو بر میدارید، گفتیم کاری به اولین مهره نداریم، مهره دوم و سوم. نخم رو وارد مهره دوم و سوم میکنم از این طرف هم همینجور اون یکی سر نخم رو وارد مهره دوم و مهره سوم میکنم و کاری به مهره اول ندارم. اینجوری و میکشیم.
حالا به این مرحله که رسیدیم توی یکی از نخ‌ها که فرقی نمی‌کنه کدوم نخ باشه یه دونه مهره میندازیم، همون یه دونه رو مشترک می‌کنیم و میکشیم. ببینید وقتی که این مهره رو میکشید بافتتون یه همچین حالتی به خودش میگیره. برای ادامه عین قبل نخ سمت راست رو از 2 تا مهره بالاییش رد میکنیم، نخ سمت چپ هم همینجور، نخ سمت چپ هم همینجور. بعد از این که نخ‌ها رو رد کردیم توی یکی از نخ‌ها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه یه دونه مهره میندازیم، همون یه دونه رو مشترک میکنیم. اینجوری. خب حالا به این مرحله که میرسیم نخ سمت راست رو از یه مهره بالاییش رد میکنیم، نخ سمت چپ هم از یه مهره بالاییش رد میکنیم و توی یکی از نخ‌ها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه 3 تا مهره میندازیم و مهره سوم رو مشترک میکنیم و بافتمون این قسمت تمام میشه. و خب من دوباره باید نخ‌هام رو برگردونم توی این خونه، توی یه مهره مشترک گره بزنم، چون تکراری است دیگه این کار جلو دوربین نمی‌کنم که وقتتون رو نگیرم. خب حالا ما به این مرحله رسیدیم که 5 تا لوزی رو به هم دیگه بافتیم و وصل کردیم. حالا توی ویدیو بعدی بهتون میگم که دیگه این قسمت زیرش رو چطوری باید ببافیم و حالا بافتمون رو ادامه بدیم. خب حالا پشت ظرفمون رو میخوایم ببافیم. نختون رو حدود 1 متر و 20 سانت بچینید. خب این قسمت هایی بود که وسط بافتمون هستا، فرقی نمیکنه از کجا شروع کنیم، ما میخوام جاشو بدونید. این قسمت وسط رو در نظر بگیرید، این بافت وسط رو، این مهره وسطتون، نختون رو وارد این مهره کنید. حالا وقتی که نخ وارد مهره شد نخ سمت چپ رو از یه دونه مهره کناریش رد میکنیم، نخ سمت راست رو از یه دونه مهره کناریش و در اصل 3 تا مهره ما باید توی نخمون داشته باشیم اینجوری. پس این وسط رو در نظر میگیریم که بافت وسط بود به هم دیگه وصل کردیم و آخرین مرواریدش نخمون رو واردش میکنیم، نخ سمت راست رو وارد مهره کناری، نخ سمت چپ هم وارد مهره کناری و 3 تا مهره ما باید توی نخمون داشته باشیم. به این مرحله که میرسید این 2 سر نخم بذارید روی هم بکشید که نخاتون یه اندازه باشه. به این مرحله که میرسید توی یکی از نخ‌ها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه 3 تا مهره میندازیم و سومی رو مشترک میکنیم. 1 2 3 سومی رو مشترک میکنیم. و حالا من بهتون نشون میدم و همونطور که میبینید این بافت 6 تایی بافته شد. حالا برای ادامه ما 2 تا سرنخ داریم، یه نخ داریم به سمت بافت، به سمت مهره ها، یه نخ به سمت بیرون. نخی که به سمت بافت و به سمت مهره هامون هست از 1 2 3 از 3 تا مهره کناری رد میکنیم. پس نخ پایین یا نخی که به سمت بافتمون هست از 3 تا مهره رد میکنیم، 1 مهره، 2 مهره، 3 مهره اینجوری و میکشیم. و همونطور که میبینید 4 تا مهره توی نخ داریم. حالا توی نخی که به سمت بیرون از کارمون بود 2 تا مهره میندازیم و دومی رو مشترک میکنیم. 1 2 دومی رو مشترک میکنیم. اینجوری درسته؟ حالا برای ادامه دوباره یه نخ داریم به سمت بافت و مهرهای یه نخ به سمت بیرون بافت. نخی که به سمت بافت و به سمت مهره هامون هست از 3 تا مهره رد میکنیم، 3 تا مهره کناریش. ببینید 1
2 و 3. خودش از سومی هم رد شد نخم. از 3 تا مهره رد میکنیم و توی نخی که به سمت بیرون از بافتمون بود 2 تا مهره میندازیم، دومی رو مشترک میکنیم. بافت هامون 6 تایی هست. خب رسیدیم به اینجا. دوباره ادامه میدیم همون کارو. نخی که به سمت پایین یا به سمت مهره ها هست رو از 3 تا مهره رد میکنیم. 1 2 3 و توی نخ بالا یا نخی که به سمت بیرون از کارمون بود 2 تا مهره میندازیم، دومی رو مشترک میکنیم. 1 2 اینجوری. خب رسیدیم به خونه آخر. ببینید خونه آخر دوباره نخی که به سمت پایین هست رو خونه آخر 1 2 3 4 از 4 تا مهره رد میکنیم. تا الان از 3 تا رد میکردیم، خونه آخر از 4 تا. 1 2 ببینید 3 و این 4 از 4 تا رد میکنیم و میکشیم. به این مرحله میرسیم. حالا توی یکی از نخها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه یه دونه مهره میندازیم، همون یه دونه رو مشترک میکنیم چون خونه آخر هست و با بافت این یه دونه کل این قسمت بافتش تمام میشه و یه گل 5 تایی براتون میمونه و نخها اینجاست. درسته؟ حالا ببینید برای ادامه الان ما توی این مرحله هستیم. توی یکی از نخها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه 4 تا مهره میندازیم. 1 2 3 و 4 و آخری رو مشترک میکنیم. ببینید یه همچین بافتی شما باید داشته باشید. حالا 2 تا نخ دارید، یه نخ به سمت بیرون، یه نخ به سمت مهره ها. نخی که به سمت مهره ها هست از یه دونه مهره کناریش رد میکنید، فقط از یه دونه. و توی نخی که به سمت بیرون هست 3 تا مهره میریزید و سومی رو مشترک میکنید. 1 2 3 سومی رو مشترک میکنید. برای ادامه دوباره یه نخ به سمت بیرون کار، یه نخ به سمت مهره ها. نخی که به سمت مهره ها هست رو از یه دونه مهره کناریش رد میکنیم، از این یه دونه مهره کناریش. توی نخ بالا 3 تا مهره میندازیم و سومی رو مشترک میکنیم. 1 2 3 سومی رو مشترک میکنیم. به این مرحله میرسیم. خب دوباره نخی که به سمت مهره ها هست رو از یه دونه مهره کناری رد میکنیم. تکرار هستا ولی من بازم میگم. و توی نخ بالا 3 تا مهره میندازیم، سومی رو مشترک میکنیم. 1 2 3 سومی رو مشترک میکنیم. اینو که من حالا مشترک کنم میرسیم به خونه آخر. ببینید به خونه آخر که میرسید نخی که به سمت پایین هست رو از 2 تا مهره رد میکنید. یه مهره که این مهره زیریه هست با یه دونه از این مهره کناری. پس از 2 تا مهره این یه مهره خونه آخر و این ببینید این مهره کنار.
این 2 تا مهره، از 2 تا مهره نخم رو رد میکنم و همونطور که میبینید 3 تا مهره توی نخ دارم و خونه آخر هست. حالا چون خونه آخر هست توی یکی از نخها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه 2 تا مهره میندازیم و دومی رو مشترک میکنیم اینجوری و ببینید این قسمت هم بافته و تمام شد و یه همچین پایه‌ای داره. حالا یه دوره دیگه یه بافت دیگه داریم، اونو که ببافیم دیگه کل بافتمون تموم میشه و پایه ظرفمون تکمیل میشه که من اونو توی ویدیو بعد بهتون میگم. خب حالا رسیدیم به ردیف آخر پایه ظرفمون. ببینید نخمون که اینجا بود درسته؟ توی یه دونه مهره هست. ما 2 تا نخ داریم، یه نخ به سمت بیرون کار داریم، یه نخ به سمت پایین و به سمت بافتمون داریم. نخی که به سمت بافت و پایین هست رو از یه دونه مهره کناریش رد میکنیم و اینجوری همونطور که میبینید 2 تا مهره توی نخمون داریم. حالا چون شروع ردیفمون هست توی یکی از نخها که فرقی نمیکنه کدوم نخ باشه 6 تا مهره میندازید که با اون 2 تایی که توی نخ هست بشه 8 تا. 1 2 3 4 5 6. پس من 6 تا رو ریختم توی نخم و آخری رو مشترک میکنم و گفتم 2 تا هم که توی نخ داشتیم و میکشم و یه همچین بافتی رو شما دارید اینجوری. حالا برای ادامه دوباره یه نخ دارید بالا یه نخ پایین. نخی که پایین هست رو ببینید از 2 تا مهره کناریش رد میکنید. 1 2 و همونطور که میبینید ما 3 تا مهره توی نخ داریم. توی نخ بالا یا نخی که به سمت بیرون از کارمون هست 5 تا مهره میریزیم که با اون 3 تا بشه 8 تا. 1 2 3 4 5 و آخری رو مشترک میکنیم. اینجوری. حالا 2 تا شو تا الان بافتیم. دوباره برای ادامه نخ پایین یا نخی که به سمت مهره ها هست از 2 تا مهره کناریش من رد میکنم و توی نخ بالا 5 تا مهره میریزم و آخری رو مشترک میکنم. 1 2 3 4 4 و 5 آخری رو مشترک میکنم. هر چقدر نختون رو بیشتر بگید بهتره که نختون کوتاه نشه. حالا مال من خیلی کوتاه نیست ولی خب دیگه. خب دوباره نخ پایین رو از 2 تا مهره رد میکنم و توی نخ بالا 5 تا مهره میریزم. پنجمی رو مشترک میکنم. 1 2 3 4 و 5 پنجمی رو مشترک میکنم. خب این خونه رو که ببافم یه خونه مونده تا دیگه تموم بشه بافتم. خب اینجوری انگشت بکنید داخلش بهش حالت بدید که باز بشه این بافت ها. رسیدیم به خونه آخر. به خونه آخر که میرسیم نخ پایین رو تا الان از 2 تا مهره رد میکردیم. به خونه آخر که میرسیم نخ پایین رو از 3 تا مهره رد میکنیم. 1 2 و 3. پس از 3 تا مهره رد میکنم نخم رو خونه آخر. 1 2 و اینم سومی. خب حالا رسیدم به اینجا. حالا چون خونه آخر هست و بافتم تمام میشه دیگه فرقی نمیکنه توی کدوم نخ مهره بریزم. توی یکی از نخها 4 تا دونه مهره میریزم. مهره آخر رو مشترک میکنم و تمام. 4 و آخری رو مشترک میکنم و با این بافت دیگه بافت من تمام میشه.
اینجوری. و این پایه هم ببینید حالت یه گل 5 1 2 3 4 5 حالت یه همچین چیزی است و اینم پایه ظرفمه و خب اینجوری میذاریمش. حالا توی چیز خیلی خوشگل، البته از نزدیک واقعا خیلی جذاب شده. حالا انتهای کارم دیگه میرم توی این خونه ها میچرخم، نخمو گره میزنم، اضافه رو میچینم. حالا چون تکراری است دیگه من حالا جلوی دوربین این کارو نمیکنم که زمانتون رو نگیره و اینم میشه این ظرف خوشگلمون. اینجوری بخوایم بگیریم اینجوری، اینم پایه هاش هست که خیلی خوشگله. بهتون بگم ببینید هی انگشتتون رو بکنید توی این بافت ها و به بافتاتون چون با نخ 7 بافته شده خیلی محکم یکم خودتون حالت بدید که اینجوری حالت بدید که خوشگل بشه. وقتی میذاریدش روی میزتون به قولن هماهنگ باشه، یهو کج و اینا نشه، چون نخ ماهیگیریه. بافتمون هم یه بافت خشکی هست. اینجوری به مهره ها حالت بدید خودتون، بعدم اینجوری بذارید روی میزتون و داخلش وسایلاتون رو بذارید. انشالله که به تعدادی هم که میخواید دیگه ببافید. انشالله که این آموزش رو دوست داشته باشید، ببافیدش. انشالله بذارید سر سفره هاتون و پیشا پیش سال خیلی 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 خوبی هم براتون آرزو میکنم. منتظر عکسای خوشگلتون هستم. هر جام سوالی و مشکلی بود من در خدمتتونم. خدا نگهدار.